خواهر خوب و نازنینم سلام. خوبی خواهرم؟ آزاده نازنین من، که تو از آزادی تنها یک نام به ارث بردی، پس از زاییده شدن در شیراز آن سرزمین پر از تضاد. درست مثل خود من که در متن 40 و چند سال ناخشنودی از زیست بی تکلیف نام رضا را به دوش کشیدم. نامهای گیج تنیده در سرنوشت ناسزاوار، سرنوشت غریب و فرساینده‌ای که این همه از هم دورمان انداخته است. اما این داستان نام نامأنوس آنقدرها هم همه‌گیر نیست جانم. عموی تازه از دست رفتمان نامش رحیم بود. آن مرد همیشه خندان و خوشرو که دیگر به خاطراتش میهمانمان نخواهد کرد، حتی نامش مهربان بود. و مرگ که فارغ از بی‌حواسی بیگریز ما در همین یک قدمی خانه گزیده، انگار گرفتن جانهای شیرین را بیشتر دوست دارد. خواهر خوبم، سرمای سیال مرگ هیچ حرمتی برای فاصله ها نمی شناسد که ای کاش گرمای امید چنین بود و خاصیت غرامنده لبخند. نه، این تنها خبر مرگ است که در گردش دهان به دهان شتاب دارد و در رسیدن به گوشهای کم طاقت بی صبری می کند. و لعنت به مرگ که نمیدانست من مهربان عموی خودم را نزدیک به 20 سال است ندیدم. و ای وای، ای وای که میدانم این آخرین سرکشی مرگ نخواهد بود، که خدا مرگ را مرگ بدهد. آزاده نازنین من، آن مرد که حتی نامش مهربان بود، بوی بوشهر میداد و سینما و سالهای رنگی دهه 50 و آوای گوش نواز شهر آبشار انجیر. آنقدر از شنیدن داستانهای سینماییش هیجان زده می شدم که انگار با هم 2 فیلم را با یک بلیط دیده و فیلم سوم را یواشکی و با کمک بلیطچی آشنای سینما به انتظار نشسته ایم. آن مرد آنقدر در پذیرایی از ما گشاده دستی کرد تا ذهن بهاری من را دوخت به دیوارهای کنگره‌ای و کوتاه هتل جهانگردی بوشهر. رهامان کرد تا از پنجره‌های خانه ساده‌اش رفت آمد کشتی‌ها را زیر نظر بگیریم و برای مسافران بی سرپناه و سرگردان کنار ساحل دست فخر فروش تکان بدهیم. و من، خواهر من، در آن سالهای وطنی داروی روزهای دلتنگی را در خزیدن به گوشه‌ای از اتاقهای مهمانسرای جهانگردی استحوان می جستم تا به میزبانی عمو رحیم مهربان با نارنجک‌هایی از جنس شیره انگور و شبانه‌های بی تکلف بار دلم را به زمین بگذارم و ایمان دارم که آن همه ثانیه‌های خوب هرگز تکرار نخواهند شد. و این بی تکرار شدن خاطره هاست خواهر خوب من که تعیین زاویه مرا با مرگ پر از تردید می کند. اگرچه مرگ کاری به تردیدهای ما نداشته و بی حساب هر وقت دلش خواست به خواستنی ها من دست درازی می کند که خدا مرگ را مرگ بدهد.